سلام صد سلامی به گرمی آفتاب. ما اینجا در جشنواره فرهنگی ورزشی روستای عشایری کشور هستیم و میخوایم به صورت مختصر با چندی از قوم‌های ایران آشنا بشیم. سلام عزیزم. جناب آقای دکتر تقی، این جشنواره با چه هدفی برگزار میشه و نظر شما درباره قوم‌های ایران چیه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض سلام خدمت شما و همه مردم شریف نجف آباد بزرگ. امروز جشنواره بزرگ اقوام ایران در یزدانشهر در حال برگزاریه و 28 استان کشور در این جشنواره شرکت کردن. همه مسئولین حضور دارن، جناب آقای استاندار، جناب آقای فرماندار و همه اقوام ایران. به نظرم هدف وحدت اقوام ایران هست، چون ایران رنگین کمان و زیبایی هاست و تنوع زبانی، تنوع اقوام، تنوع همه فرهنگ ها در ایران وجود داره. این بر زیبایی ایران بسیار افزوده و ایران رو خیلی مقتدر کرده. هدف از این برنامه‌ها اینه که مردم همدیگه رو بیشتر بشناسن و به وحدت ملی برسن که وحدت ملی نماد اقتدار ملیه و من تبریک میگم به همه برگزار کنندگان این جشنواره مهم و به همه شرکت کنندگان و به همه اقوام ایران درود و سلام و صلوات می‌فرستیم. خیلی ممنونم ازتون. خدا نگهدار. سلام. شما از کدوم شهرستان اومدید؟ از اصفهان اومدم. هدفتون از اومدن به شهر ما چی بوده؟ اومدم با رسم-و-رسومات قومیت‌های مختلف آشنا بشم. شما خودتون از کدوم قوم هستی؟ فارس. از کدوم قوم هستی؟ از قوم گرد، از کشور گرد. الان توی تورنتو هستم. بله. اینا چیه؟ میتونیم برامون توضیح بدید؟ اینا عرقیه که از جاهایی که از اینجا آمد کردیم رو دستای دست خودمون می‌گیریم و اینا مثلا جلگیاه و سرکستی و بقیه جاهایی که خوشمون. لباس محلی شما چه فرقی با لباس محلی بقیه قوما داره؟ خب لباس محلی هر قومی بسته به محلی داره که زندگی میکنه. مثلا لباس ما هر تیکش یه نمادیه. مثلا حتی این بوکوها همین نماد چیز خاصی هست. ممنونم. شما دارین چه چیزی درست میکنید؟ غذای خینگالیه اسمش، غذای قوم گرجیه. خمیر قند میشه و داخلش گوشت چرخ شده و یه سری سبزیجات و عده گرجی، پوری آکاردونی مثل کیسه پولای قدیمی، مثل اون غذای باندای کنفوکار بسته میشه و اینجا آبه و نمکه و یه سری ادویه دیگه اونجا آبپز و بخارپز میشه. غذای خیلی خوشمزه مثل گز اصفهان، یه غذای سنتی اصفهانه. این یه غذای سنتی گرجیه، کم حجمه و خیلی مقویه. خیلی ممنونم. سلام. از چه قوم یا شهری هستی؟ ما از قوم بزرگ بختیاری شهر یزدانشهر. چه چیزی باعث افتخارتون در قوم یا شهرتون میشه؟ افتخار ما بختیاری اینه که تنها قومی هستیم که هیچ وقت به ایران خیانت نکرده و همیشه اصالتش رو حفظ کرده. زبان یا گویشی صحبت میکنی؟ زبان ما زبان شیرین بختیاری هست. خیلی ممنون. سلام. شما چه قوم یا شهری هستی؟ من بختیاریای ساکن فولادشهر. غذای محبوب قومتون چیه؟ غذای محبوب قوممون کباب بختیاری. کباب بختیاری. اگه کسی بخواد به شهرتون سفر کنه چه جایی رو پیشنهاد میدی؟ همه استان چهارمال بختیاری 4 فصل، هر جاش که بری زیبایی و طبیعت خودش داره. اون وقت چه چیزی باعث افتخارتون میشه که در همچین قومی هستی؟ اصالتم. خیلی ممنون. سلام. خسته نباشید. میگم شما از کدوم